ببینم جوون، مگه دین و مذهبتو فراموش کردی؟ از جلوی کسی که در حال نماز خوندنه نمیگذرن، نکنه مذهبتو فراموش کردی؟ منو ببخشی یا شیخ، نه از ستم دنیا یادمه، نه وفای خودم. جز عشق و محبت لیلی چیز دیگه ای هرگز یادم نمیاد. عشق چشمای تو رو کور کرده جوان، تو باید باقربین باشی و الا گرفت میری به جهنم. عشق و محبت ستون عبادت ایاش. محبت بیش از همین عشق به وجود میاد و وقتی عشق به اوج خودش میرسه به نماز و عبادت تبدیل میشه. تو فقط تظاهر به عبادت میکنی. چی گفتی؟ یعنی میگی من بلد نیستم چطوری عبادت کنم؟ عصبانی نشو یا شیخ. عشق لیلی اینقدر منو مجذوب کرده که متوجه نشدم تو داری نماز میخونی. تو چطور داشتی با تمام وجود خداوند و عبادت میکردی که متوجه عبور من شدی؟ عبادت واقعی خیلی مشکل شریف. آیا درسته که سرت به سجده باشه ولی هوش و حواست به دنیا؟ اینه عبادت تو؟ محبت من از این عبادت خیلی بهتره.